دریا ببین قرار شد با بچهای تیم تصمیم گرفتیم که یه ویدیو از تو بگیریم که توش یه ذره راجع به خودت توضیح بدی برای بچهای حالا یوتیوب و بچهای اینستاگرام که آره یه ذره تو رو بیشتر بشناسن. بعد اینکه دوستم یه بیوگرافی از تو بهشون بدی. من خیلی حالا من یه سری سوال از تو میپرسم، تو دونه دونه بهم سوالا رو جواب بده. اول اینکه چی شد اصلا ناخون؟ اینو بهم بگو. ناخون خیلی اتفاقی، یعنی من اصلا فکرشو نمی‌کردم. من تقریبا 20 ساله بودم، دانشجو درس میخوندم، خیلی هم درسمو دوست داشتم، خیلی برام جذاب بود رشته تحصیلیم، هنر میخوندم. بعد تابستون حوصله‌ام سر رفت، گفتم برم توی آرایشگاه یه ذره مثلا تفریحی کار کنم. اونجا یهو دیدم نه کارم خیلی خوبه. شروع کردم ناخون انجام دادن، اونم خیلی اتفاقی، اصلا علاقه من اولش ناخون نبود، من میکاپ رو دوست داشتم. شروع کردم ناخون انجام دادن، خیلی زود توش پیشرفت کردم. بعد دیگه کم کم خدمات انجام میدادم، مشتریام زیاد شد. یعنی من تو لول و جایگاهی شروع کرده بودم که اصلا ناخون سطحش این مدلی نبود، مثلا کاش ژل نبود، ژلا نبودن، خیلی سطح ابتدایی بود. شاید تو کل منطقه ما 10 تا ناخون کار بود. بعد دیگه به خودم اومدم دیدم ناخون کار شدم. حالا پیش اومده دیگه، بذار جلو بریم دیگه. کم کم هنرجو گرفتم. خب همینو میخوام میگم برای بچه‌ای که تازه کار میکنن، اون خیلی اکثرا ناامید. من حالا دایرکتور بچه‌ها من جواب میدم. خب همه از این مینالن که ما چجوری مشتری بگیریم. بعد حالا مشتری گرفتن میخوایم بشینیم، به نظرم بشینیم یه ذره، من چون قرار طولانی بشه به نظرم سوال. حالا یه ذره اینجا وایسین. بعد اینکه مثلا میگن چجوری ما مشتری بگیریم، بعد از مشتری یه سریا میگن ما چیکار کنیم که بتونیم هنرجو بگیریم. مثلا مشتری زدن چون واقعا یه کار فرسایشی ناخون، از مشتری زدن خسته میشن، دلشون میخواد یه لول بیان، یه لول بالاتر بشن. حالا مدرس هیچ کاری، یعنی هیچ سطحی یهو اتفاق نمیفته که مثلا شما از اینجا یهو برسی به اینجا. باید این مرحله رو طی کنی. یعنی شما اول باید به مشتری، جذب مشتری رو بهش فکر کنی. بعد جذب مشتری رو که رد کردی، چجوری باید ردش کنی؟ جذب مشتری خودش یه پروسه خیلی سخته. یعنی اگر تو جذب مشتری رو رد کنی، دیگه مسیر بعدت میفته تو سرچیبی، سربالایی بچه‌ها جذب مشتری. خب الان تو بهمون بگو تو چجوری به اینجا رسیدی که چند تا راه حل داره جذب مشتری. اولیش این میشه که شما باید، من هیچ وقت موافق رایگان کار کردن نیستم، ولی با قیمت پایین چرا؟ باید با قیمت پایین یه سری خدمات بزنی وقتی که سطحت بالاست. یعنی تو فقط اجازه داری اولش همجونات رو روی دور و بریات روی دستای خودت انجام بدی، خرابکاریات واسه اینا باشه، چون یه دونه کار خراب کلی مشتری تو رو میپرونه. خرابکاریاتو که انجام دادی، رسیدی به مرحله‌ای که یه سطح کاری درست میتونی انجام بدی، اون موقع میای حالا با تبلیغات. الان خیلی کار راحت شده، شما میتونی توی اینستاگرام تبلیغ کنی، میتونی توی دیوار تبلیغ کنی، آگهی بزنی، میتونی دیگه ابتدایی ترینش میشه تراکت پخش کردن، کارت دادن به بقیه آدما. اینجوری مشتری بگیری با قیمت پایین، بگی من میخوام آلبوم کاریمو تکمیل کنم، نگی مثلا من میخوام میخوام تمرین کنم، میخوام آلبوم کاریمو تکمیل کنم. از همشون عکاسی کنی، بعد عکاسی رو بلد باشی. حالا من تو آموزشام هم عکاسی گذاشتم، همه آموزشام تکمیله. یعنی تو اگه اون دوره رو ببینی که به صورت رایگان هم هست و میتونی تو یوتیوب کاملا ببینی 0 تا 100 ناخونه. حتی اگه تو الان این ویدیو رو اتفاقی داری میبینی، اصلا ناخون کار نیستی، میخوای تازه شروع کنی، میتونی بری اون آموزش رو از اول ببینی، یه ناخون کار بشی و حالا این مرحله‌ای که میگم رو طی کنی. بعد میرسه به مرحله‌ای که اینجوری یه سری تعداد آدم میان سمتت. وقتی که تو سطح کاریت بالا باشه، وقتی که کار تمیزو بزنی، بعد رایگان مثلا طراحی براشون بزن، رایگان نمیدونم لاکای دیسکو بزن، شاین بزن، یه آپشنی به مشتریت خیلی کوچولو بده. اون مشتری، هر مشتری من به شما قول میدم واسه شما 5 تا مشتری میفرسته اگر کار تمیزی انجام بدی. بعد به خودت میای بعد از 4-5 ماه میبینی فول مشتری شدی، دیگه نمیتونی کار کنی. وقتی فول مشتری شدی، باید یه سری سیاست‌ها به خرج بدی واسه اینکه هنرجو بگیری. مثلا مشتری نشسته، الو مثلا میخوام هنرجوی، عزیزم سلام، خوبه کلاس شما مثلا فلان ساعته، میخوام هنرجوی فلان ساعت رو هماهنگ کنم. اون مشتری یه چیز از تو میگیره، یه انرژی از تو میگیره که تو یعنی آموزش هم میدی. شاید همون لحظه خودش هنرجو نشه، برات هنرجو نفرسته، ولی یهو بعد از چند روز میگه مثلا چه مدت 6 ماه میگذره، یادش میمونه که تو آموزش میدی، اون برات هنرجو میفرسته. اینجوری. یا مثلا یه شاف کنه، یعنی در واقع آرش اسم چیزش رسانه‌ایش، حالا تو سوشال مدیا شوافش میگن، ولی خب خیلی تاثیر داره. شواف درست، شواف غلط نه اینکه آقا بریم کنار یه ماشین لاکچری وایسی من با
2 سال اصلا امکان نداره. با 2 سال ناخنکاری من اینو خریدم. اصلا چون الان ماشین خریدی بعد 10 سال؟ من الان بعد 10 سال ماشین نخریدم، اصلا نمیشه همچین چیزی. بعد شاف درست تو مسیر خودت، گمراه نشی، الکی گول بقیه رو نخوری. خب حالا یه ذره از موضوع اصلی دور نشیم، من بیشتر می‌خواستم راجع به تو بدونم، یه ذره راجع به خودت. نه یه ذره راجع به خودت بگو که حالا الان تو این چند وقت اصلا چی شد که پیج ناخنکار رو زدی، چی شد که تصمیم گرفتی یوتیوب کار کنی؟ چون یه مرحله‌ای که آموزش میدی دیگه از کار یدی دیگه مثلا چند سال که میذاره کار یدی خسته میشی، یا اصلا دیگه تایمت انقدر زیاد میشه که نمیتونی یه تعداد هنرجویی رو بیشتر قبول کنی. خب بعد دیگه میدونی نمیخوام لول خودم بالا الکی زیادی دست بالا بگیرم، ولی از این حدی که میگذره انگار یه چیزی داری، یه دینی داری، دوست داری اونو ادا کنی، دوست داری مثلا یه سری آدمای دیگه هم تو رو از تو اون کاری که بلدی، از اون هنری که توی تو هست استفاده کنن. یعنی من اطلاعاتم احساس می‌کنم خیلی زیاده، یعنی احساس می‌کنم اینو میدونم که اطلاعاتم خیلی زیاده، دوست دارم اون انتقال بدم. خب نمیتونم به یه سری آدم هر روز هی حضوری انتقال بدم. وقتی اینجوری تو سوشال مدیا انتقال میدم، وای بچه‌ها وقتی تو سوشال مدیا انتقالش میدم خیلی احساس بهتری میگیرم، مخصوصا وقتی اینجوری دارم رایگان انتقالش میدم، چون من خودم مسیر خیلی سختی داشتم واسه آموزش، هم خیلی هزینه کردم، چه هزینه‌ای که مثلا پول پرداخت کردم، چه هزینه‌ای که به همینجوری رایگان کار کردم، خیلی هزینه کردم واسه اینکه به یه سطح نرمال برسم. بعد حالا از اون سطح نرمال تا به این سطح برسم انقدر من دیگه اسم میکنم بچه‌ها الان خیلی یه ذره ناامیدیشون به خاطر اینه که یکی اینکه شافه بقیه رو میبینن فکر می‌کنن اونا جا موندن، بعد یکی هم که خب زمان تو، حالا منم چون تو این مسیر بودم اینقدر راحت نبود چیزی یاد گرفتن، الان خیلی راحته. یه ذره اگه پشتکار داشته باشن، یه ذره انگیزشون قوی باشه، مطمئنا اون مسیری که تو 10 سال طی کردی اونا تو 1 سال میتونن برن. کمتر از 1 سالم من دیدم، من 6 ماه هم دیدم یه نفر از سطح اینجا به اینجا رسیده. خب اون خواستن مهمه و ابزارش مهمه. مثلا ما ابزارشو نداشتیم، فضاشو نداشتیم، الان فقط خواستن بریم اونجا بشینیم. الان خب کجا بودیم؟ بشین مثلا این خواستن مهمه الان فقط، چون که مسیر راحت‌تر شده. بقیه هم فکر کنن اگه کار راحت رو بخوان انجام بدن پس کار خاصی نکردن. بچه‌ها باید از این تایم استفاده کنین، از این بره زمانی که توش هستین استفاده کنین. اصلا اینی که فکر می‌کنین اشتباه شده غلطه، چون هر کاری شما نیاز جامعه رو نگاه میکنین. شاید موقعی که من کار میکردم از هر 100 نفر 2 نفرشون ناخن انجام میدادن، الان ما جمعیتمون خیلی زیاده، از هر مثلا 100 نفر دارن 90 نفرشون ناخن انجام میدن. پس این نیازو وقتی میبینین تقاضا زیاد شده، پس ارزش هم هر چقدر زیاد باشه برای شما مشکلی پیش نمیاد. اون موقع اگه 3 تا ناخنکار تو این منطقه بود ما 3000 تا کسی داشتیم. این لامپا روشن شد، به نظرم راه بریم، ویدیو رو خیلی خوشگل میکنه. خانم فیلم بردار قطع نکن ای خدا سگر از این بگیر زن این بگیر تو نگرفتی چرا؟ حالا شاید نگرفتی، زن خیلی حیونا رو دوست نداره به نظر. خب این که حالا ما پشتمون به شماست شرمنده، بیایم ای را بریم. من همچه آپشنی دارم. خب داشتی میگفتی. میگم عرضه و تقاضا رو بهش دقت کنین، اصلا فکر نکنین کار اشتباه شده تا موقعی که شما جون دارین کار کنین مشتریش هم هست. خب یه سوال دیگه این که یه ذره راجع به دورات بگو، چون گفتیم رایگانه، مطمئنم خب خیلی دوست دارن که بدونن داستانش چیه. بدون هیچ اغراقی، یعنی واقعا اغراق نمی‌کنم. تمام اون چیزی که من توی کلاس‌های حضوری آموزش میدم، تمام اون چیزی که توی کلاس‌های آنلاینم فروختم توی این کلاس‌ها هست. یعنی اصلا دوره سرعت که همون پکیج آنلاینیه که ما خیلی ازش فروختیم و الان همونو ما گذاشتیم توی یوتیوب. ببین اونو حتما ببینین چون خیلی پره. اصلا شما صفری اونو ببین مطمئن باش ناخن‌کار میشی. هم من آموزش‌های تئوریم خیلی کامل بوده، هم عملیات زوم کیفیتش بالاست، خیلی جامعه. همین که بهتون یه سری تکنیک‌ها رو یاد دادم که چجوری پیشرفت کنی. یعنی دوره سرعت دوره‌ایه که شما برای خدمات مشتریاتون تایمتون خیلی میره پایین، یعنی توی یک ساعت رو میتونی یک کاش تمیز بزنی. دوره جدیدی که دارم توی یوتیوب رایگان میذارم دوره ناگفته است. ناگفته یعنی چیزایی که هیچ کس تو هیچ کلاسی تا حالا نگفته. این دوره ناگفته این مدلیه که من میام شما رو هنرمند میکنم، یعنی میخوام به شما رنگ شناسی یاد بدم، میخوام به شما خلاقیت یاد بدم که چجوری خودتون ایده پردازی کنین. این خیلی مهمه، یعنی شما حداقل 5 سال یهو لول اپ میکنین، 5 سال میرین جلو با دوره ناگفته. شما کسی میشین که هر چیزی چون من همه این ویدیوها رو ضبط میکنم، مثلا من که خودم 10 ساله با دریام همه اینا رو بلدم، حفظم، من تئوری ناخن رو حفظم،
بعد یه چیزایی میگه که من اینجوری میشم این میترکونه، این عالیه، اینو چجوری مثلا داری میگی. واقعا برید ببینید. اگه دوست داشتین دنبال کنین، مطمئن باشین که خیلی براتون مفیده، خیلی به دردتون میخوره. منم دوست دارم که شما دنبال کننده من باشین و چیزایی من هی ببخشید پرم از طرفت میخوام کوتاه باشه. یه چیز دیگه این که یه مدت تو پیج ناخون نبودی، اینو برای بچه‌ها توضیح بده. نبودم تو پیج ناخونکار ماهر پیجم. تو پیج ناخونکار نبودم چون من باردار شدم، یه تایم بارداری سختی داشتم، از نظر روحی خیلی اوکی نبودم توی بارداریم و بعد که حالا زایمان کردم الان تقریبا 3 ماه هست بچم. یه ذره سخت بود برام واقعا کار کردن، خیلی سخت بود، بهم حق بدین. ولی از این به بعد یه سطح نرمالی از آرامش رسیدم که میخوام دوباره براتون انرژی و وقت بذارم و کلی از خودم ارائه بدم. خب دیگه فکر کنم دیگه همه سوالایی که من داشتم جواب دادی. یه ذره هوا داره تاریک میشه، مگس هم اومدن حالا پشا و اینکه من که دنیام دریارم که همتون میشناسید. ما دوقلوییم. آره من پشت صحنم بچه‌ها. شما هیچ وقت من خیلی ندیدین ولی من همه این دایرکتاتون رو من جواب میدم، ویدیوها رو من میذارم، همه چیز دست منه. یه نفر دیگه هم هست که حالا بعدن ازش رونمایی میکنیم که اونم باز خیلی یعنی بازوی اصلی حالا تیم ما اونه که حالا بعدن ازش رونمایی میکنیم. و اینکه امیدوارم موفق باشین، کلی اتفاقای قشنگ قراره بیفته. عاشقتونی. ماکس بود. بای.